خب دوستان گل، چالش تبدیل $5 به $10,000 رو داریم. ببینید این معامله حدودا $12 تو ضرر بود، ولی عجله نکنید، من نبستمش و اومده $2 و با سودم میبندمش. ببینید هیچ معامله با ضرر نبستم. تاریخچه معاملات، تاریخچه پوزیشن، ببینید هیچ معامله $5 فعلا شده $85 تا ببینیم چی میشه. حدودا 17 برابر. هیچ معامله نبستم با ضرر. کل دارایی اینجا مشخصه 84.